الحمدلله الذي جعلنا من المتمسکین. به ولایت سلطان اولیا سخنگزار منبر صلونی سرور مطلبی ابن عم نبی در العطا مهر برج النما شهسوار لافتا پیشوای انبیا و الوسخا کلمت الحسنا سید الاوصیا سرور ارباب وفا قبله اصحاب دعا شاه اولیا رسام الاوصیا آیت الله العظما قدسی شجر نیکو ثمر والا گوهر فرخنده پر بهجت اثر صاحب نظر قرص قمر هم تاجور هم نامور هم صاحب تیغ دو سر شمس الضحی بدر الدجا نور هدا میر خدا شیر خدا هم انتها هم مقتدا هم رهنما راز بقا سر شفا هم بلعجب هم بو تراب هم منتخب هم منتشب محبوب رب دور از طرب کهف امان فوق بیان روح و روان سر نهان نور عیان میران نشین صحرا مقیم گردون مقام دوم فروغ اول امام باب مراد اصل خطاب رمز حساب روی کتاب عشق مجسم آیت محکم خطاب مبرم منجی عالم راهبر نور همدم موسی یاور عیسی یوسف و یحیی خضر سلیمان ساقی کوثر ابوالائمه ولی داور آیت عظما والی والا عالی اهل عالم اسما شوهر زهرا با بسم الله آقا و مولا فخر زمانها بدر مکانها مولد کعبه کوثر و یاسین یوسف و طه آیه تطهیر پایه تکبیر صف مثانی حافظ قرآن ناطق قرآن ناشر قرآن حافظ قرآن کاتب قرآن حقیقت دین آقا و سرور هادی و رهبر مقام و زمزم منا و مشعر ظهور و غیاب ثواب و عقاب عابد و معبود شاهد و مشهود قاصد و مقصود ناصر و منصور ناشر و منشور حاکم و محکوم حافظ و محفوظ ذوالجلال ذوالمکان فیض کثیر خیل عظیم خدا خصال خدا جمال خدا جلال طبیب درد دوای درد یگانه مرد منجی عالم پیر حمزه امیر مالک مولای قنبر راز بیکسان نابغه زمان در دریای کرامت یل افراشته قامت قد و بالاش قیامت ثمر نخل شجاعت گوهر بحر جلالت قمر قرص ولایت نیت و تکبیر حیات و ممات رکوع و سجود قیام و قعود فیض کثیر خیل عظیم شهاب الثاقب نور العاقب سلیل اللطائف صاحب السوابق مبید الکتائب عظیم المراس مکین الاساس صاحب الفضل فارس المؤمنین قاتل المشرکین قاود غر المحجلین قسیم جنت و النار نعمت الله علی الابرار نعمت الله علی الفجار سید المتقین الاخیار اصل القدیم فرع الکریم شجرة الطوبا سدرة المنتهى نور الانوار عناصر الاخیار جنب الله المکین امین الله فی ارضه عالم بحمد الله قیم بدین الله ناطق بحکمت الله سیف الله المسلول صاحب الدلالات صاحب المعجزات القاهرات صاحب المعجزات القاهرات الباهرات اسم الله الردیه صدیق الاکبر قدوة الصالحین امام المخلصین منزه من الزلال مطهر من العیب منزه من الریب کاشف الکرب عن وجه رسول الله جعله الله آیة لظفر النبی جعله الله بابا لرسالة النبی هزم جيوش شرك بإذن الله يا بعد عساكر الكفر بأمر الله مجير من النار وهير من الهلكات الذي ذكره الله في المحكم آيات فقال وإنه في أم الكتاب لدينا علي الحكيم هجر عتیم اسم حسین یاور دین فخر زمان حبل متین صوم و صلات حج و زکات فخر کائنات مظهر العجائب وصی احمد مختار زوج بتول جان رسول رد و قبول خیر المؤمنین امام المتقین اول العابدین اسعد الزاهدین زین الموحدین ارواح العالمین قبلة العارفین راهرو اهل یقین یعصوب الدین حبل الله متین لنگر آسمان و زمین مولا الموحدین امیر المؤمنین فاتح بدر و احد و خیبر و احزاب و حنین باب مدینة العلم علم الله علم الله عین الله نور الله وجه الله باب الله سر الله سیف الله روح الله اذن الله اسد الله ید الله صفی الله غیرت الله اسمت الله طبیب الله جانم ابا الحسن ابا الحسین ابا السبتین حیدر کرار علی بن ابی طالب صلوات الله